سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و مزاج و در هر کجای این کره زیبا که زیست میکنید. در این ویدیو میخوام در مورد مسائل جنسی آقایون صحبت بکنم و سوالاتی که در ویدیوی قبلی ما در خصوص مسائل جنسی که یکی از موفق‌ترین ویدیوها در یوتیوب بود، حدود 500,000 بازدید داشته. این ویدیو سوالاتی رو پرسیده بودین، کامنت ها رو میخوام جواب بدم. سوالاتی مثل آیا راهی برای افزایش طول آلت مردان هست یا خیر؟ خدمت شما خواهم گفت که بله و روشش چی هست. بهترین راه رفع زود انزالی چی هست؟ در این ویدیو خدمت شما میگم. تعداد همبستری ها یا نزدیکی هایی که برای بدن آقایون مفید هست، چند بار در ماه میتونن نزدیکی داشته باشن یا در هفته میتونن نزدیکی داشته باشن و بهترین راه رفع شلی آلت چی هست و سوالاتی از قبیل اینکه افزایش حجم منی رو چه کار بکنیم، حجم منی افزایش پیدا کنه، اسپرم ها زیاد بشن و برای توان جنسی و افزایش قوای جنسی در این ویدیو میخوام بهش بپردازم. مسائلی رو که قطعاً برای شما عزیزان خیلی میتونه مفید باشه و این مسائل رو بایستی بدون رودروایسی، بدون خجالت و بدون در واقع هیچ تعارفی گفته بشه، چون یک نیاز اجتماعی هست، نیاز جامعه هست و اگر این مشکلات رفع نشه عزیزان مشکلات خانوادگی پیش میاد و بعضی وقت میبینید که متاسفانه منجر به اختلافات شدید و طلاق میشه در خانواده ها، در صورتی که ریشه اون اختلافات بحث مسائل جنسی هست. با من همراه باشید با یک ویدیو فوق العاده کاربردی، تجربه شده و مطمئنی که شما میتونید روش حساب بکنید و این نسخه ها رو اجرا بفرمایید. با من همراه باشید. یکی از سوالاتی که در حوزه افزایش توان جنسی هست عزیزان، بحث استفاده از داروهای متعدد، چه داروهای گیاهی و چه داروهای شیمیایی یا کمیکال هست. این موضوع خیلی مهمیه، بحث توان جنسی در حوزه طب سنتی و در واقع متخصصین این امر خیلی توصیه میکنن به مصرف گرمیجات و در شبکه‌های اجتماعی هم خیلی توصیه میشه به مصرف گرمیجات بیشتر، مثل جینسینگ از گیاهان دارویی مثل زعفران و مثل در واقع یک سری گیاهان دارویی گرم. ولی من میخوام یک توصیه بکنم خدمت شما که این رو باید در نظر داشته باشید عزیزان. افزایش توان جنسی با گرمیجات مقدور هست، ولی اگر فردی گرم مزاج باشه این گرمی ها میتونه بهش آسیب بزنه و اتفاقا تایم رابطهش رو کم میکنه. یعنی هیچ تأثیری گرمیجات بر روی تایم رابطه عزیزان ندارن، حتی بعضی وقت اثر عکس میذاره. بنابراین معجون های گرمی که خیلی ها توصیه میکنن از این دوستانی که تازه ورود کردن به یوتیوب یا تازه کار هستن در حوزه مطالب طب سنتی، توصیه میکنن به معجون های گرم، در صورتی که گرمی هم به کبد آسیب میزنه زیاد خوردنش، ادویه‌جات زیاد یا مواد غذایی گرمی زیاد، و همین که باعث زود انزالی میشه در افراد صفراوی مزاج. بنابراین در خصوص افزایش توان جنسی عزیزان من دو تا روش رو خدمت شما میگم. یک روش روانی هست و روش دوم روش فیزیکی و مادی که این رو بایستی رعایت بفرمایید برای افزایش توان جنسی. عزیزان برای افزایش توان جنسی اول از همه آرامش خیلی مهمه. اکثر کسانی که استرس دارن یا کارشون مشکل خورده یا میبینید در تایمی هستن که در واقع اوضاع اقتصادی نامناسبی دارن، ورشکست دارن میشن، اینها میبینید این موضوع به شدت تأثیر میذاره در رابطه زناشویی و ارتباطات جنسی. بنابراین آرامش اعصاب بسیار مهم هست و کسانی که استرس دارن اینو بدونن در تایم که استرس دارن توان جنسی کاهش پیدا میکنه، به دلیل اینکه تستوسترون کاهش پیدا میکنه و اختلالات هورمونی در آقایون ممکنه به وجود بیاد. بخاطر همین این موضوع رو طبیعی بدونن و سعی کنن رو آرامششون کار بکنن. آرامش رو از روش‌های مختلف میتونید کسب بکنید، پیاده روی، ورزش، کوه، طبیعت. عزیزان بهترین دوست ما برای کسب آرامش طبیعت هست، طبیعت زیبایی که خداوند در اختیار ما قرار داده و ما بایستی با اون بیشتر ارتباط برقرار کنیم. و من خیلی اعتقاد دارم به این موضوع که طبیعت آرامش میده
نوع تفکرهای خودمون رو اصلاح بکنیم. در خصوص سلامت ذهن هم و اندیشه های سالم هم چنل پروفسور دانش رو میتونید ببینید برای اینکه راهکارهایی برای آرامش ذهن خودتون پیدا بفرمایید. یکی از اون موادی که بسیار مؤثر هست برای افزایش توان جنسی و میل جنسی عطر هست. عطرهای طبیعی عزیزان، به هیچ عنوان توصیه نمی کنیم عطرهای شیمیایی و کمیکال رو. اینها اتفاقا اثر عکس میذارن. یکی از اون عوامل کاهنده تمایلات جنسی عطرهای شیمیایی هست که اثر میذاره هم روی خانم ها و هم روی آقایون. این گل در واقع یاس هست. ببینید بوی بسیار خوبی داره، تمام فضای اتاق رو معطر کرده. اگر از گل‌های طبیعی در خونه، در آپارتمانتون، در حیات که دارید استفاده بفرمایید، خیلی تأثیر خوبی داره روی افزایش توان جنسی و میل جنسی. بنابراین این موضوع اثبات شده است، چون هم آرامش ذهنی برای شما ایجاد میکنه و هم در تنظیم هورمون‌های تستوسترون و هورمون‌های جنسی در خانم‌ها و آقایون بسیار موثره. برای خانم‌ها عطر سنجد عزیزان بسیار عالی هست. شکوفه‌های سنجد یا کسانی که عطر سنجد، عصاره اون گل‌های سنجد رو میتونن بگیرن، یکی از بهترین تقویت کننده‌های جنسی در خانم هاست. و سایر عطرهای آرام بخش هم برای آقایون، عطرهای طبیعی بسیار مؤثر. راهکار بعدی افزایش توان جنسی و افزایش تمایلات جنسی عزیزان بحث فستینگ و روزه‌داری هست. این رو من در اون ویدیو قبلی هم گفتم، خیلی ها کامنت دادن. اتفاقا زمانی که ما میریم یک مقدار رژیم میگیریم یا اینکه به بدن خودمون استراحت میدیم، فستینگ های اصولی رو انجام میدن، این باعث میشه که هم پاکسازی بدن از سموم بهتر اتفاق میفته، تنظیم هورمونی اتفاق میفته. عزیزان گرسنگی سلولی یکی از اون مواردی هست که تمایلات جنسی رو به شدت افزایش میده. اینو حتما در واقع تو برنامه داشته باشین، کسانی که میخوان تمایلات جنسیشون و توان جنسیشون افزایش پیدا بکنه. فستینگ رو هم میتونید در واقع یه سرچ بفرمایید، روش‌های اصولیش رو از در واقع شبکه‌های اجتماعی و خانم دکتر فرشته اسفیدانی هم یک روش خیلی خوبی از فستینگ گفتن، میتونید چنلشون رو مراجعه بفرمایید و اون روش فستینگ رو اجرا بکنید، خیلی تأثیر خوبی برای شما خواهد داشت. برای افزایش توان جنسی خیلی سوال پرسیده بودن که ما دیابت داریم یا داروهای فشار خون استفاده میکنیم توان جنسیمون کم شده. عزیزانی که دیابتی هستن، قند خونشون بالا هست، یا عزیزانی که فشار خون دارن و دارو استفاده میکنن، چون در واقع وقتی فشار خون رو کنترل میکنه اون باعث در واقع کاهش توان جنسی میشه، یک چیز طبیعی هست. بنابراین توصیه میکنیم که به مداوای بحث فشار خونشون بپردازن. درمان فشار خون به صورت کامل من توضیح دادم در ویدیوی جداگانه، میتونید خودتون رو درمان بکنید. فشار خون عزیزان درمان داره، اینجوری نیست که مثلا سالها افراد گرفتارش باشن. دیابت رو هم میشه خیلی خوب کنترل کرد و در ویدیوی مربوط به دیابت ما توضیح دادیم. اگر با ما همراه باشید حدود 6 ماه تا 1 سال دوره درمان دیابت طول میکشه. اگر با ما همراه باشید دوره درمان دیابت بین 2 ماه تا 10 ماه طول میکشه، ولی درمان دارد دیابت و میشه در واقع ازش خلاص شد با روش‌های اصولی، برنامه غذایی و یک سری داروهای گیاهی که میشه استفاده کرد که در ویدیو جداگانه خدمت شما گفتیم. یک سوال پرسیده بودن که عزیزانی که گرم مزاج هستن نمیتونن از معجون‌های گرم استفاده بکنن، برای افزایش توان جنسی چی استفاده بکنن؟ عزیزان آب انار یکی از بهترین ها است برای افزایش توان جنسی و تمایلات جنسی برای افراد گرم مزاج. اگر آب انار نبود، از رب انار سنتی و محلی میتونید استفاده بفرمایید و این آب انار یا رب انار میتونه برای افراد گرم مزاج بسیار اثر خوبی داشته باشه در افزایش تمایلات جنسی. سوال بعد، آیا مصرف مواد مخدر میتونه کمک بکنه به بهبود روابط جنسی و افزایش توان جنسی یا خیر؟ ببینید عزیزان، مواد مخدر به دلیل اینکه اون اثر تسکین دهنده رو روی مغز ایجاد میکنه، در ابتدا پاسخگو هست و باعث افزایش تایم رابطه میشه، ولی این اثر موقته و بعد مشکلات بسیار زیادی رو برای افراد به وجود میاره و اتفاقا میل رو هم کم میکنه، چون سردی بخش به مرور زمان بدن رو سرد میکنه و این سردی میل جنسی رو کاهش میده. بنابراین توصیه ما به هیچ عنوان
استفاده از مواد مخدر نیست، به خاطر اینکه اثرش موقت هست. مورد بعد بحث نعوذ هست در آقایون که پرسیده بودن که چطوری میشه آلت تناسلی رو در واقع از حالت شلی در آورد و این بحث نعوذ بهتر رو چطوری میشه داشت با روش بسیار ساده عزیزان. برای رفع شلی آلت تناسلی آقایون که از بهترین داروهای بسیار ساده خونگی و در دسترس نخود هست. نخود، همین نخودی که از قدیم نخود کشمش تو جیب همه بود و میدادن به بچه‌ها و بزرگا استفاده میکردن، این رو احیا بکنید. نخودچی کشمش عزیزان بسیار اثر خوبی داره روی آقایون، خصوصا اگه با این روشی که میگم استفاده بفرمایید. نخود خام رو بخیسونید توی ظرف آب و بهتره که آبش هم در واقع آب طبیعی و آب در واقع بدون کلور باشه. تو آب بخیسونید و بعد از یک 12 ساعتی اون آب نخود رو میل بفرمایید و اگه اون آب نخود رو یه مقداری با عسل هم مصرف بکنید چه بهتر. تنها هم که استفاده بکنید باعث نعوذ میشه. بنابراین هم آب نخود بسیار موثره، هم آرد نخود بسیار موثره. آرد نخود رو میتونید باش حلوا درست بکنید، هم خود نخود تو آبگوشت بریزید مصرف بکنید، نخودچی کشمش بخورید، نخود برشته بخورید. اینها اثر بسیار خوبی داره. بهترین حالتش آب نخود هست برای رفع در واقع شلی آلت و نعوذ بهتر در آقایون. عزیزان خیلی ممنونیم از کامنت های پرمهر شما. این کامنت های شما به ما خیلی انرژی میده، باعث میشه که یوتیوب هم به افراد بیشتری نشون میده این ویدیو رو. ممنونم. اسم شهراتون هم برای ما بنویسید و اینکه اثراتی که از این ویدیوها روی شما، رو سلامتیتون داشته، رفتید اجرا کردید. وقتی کامنت میدید خیلی ما خوشحال میشیم که تونستیم یک قدم برای بهبود کیفیت زندگی شما برداریم. ممنون از کامنت های پرمهرتون. پرسیده بودن برای بزرگ شدن آلت تناسلی آیا راهی هست یا نه. در این مورد هم میخوام توضیح خدمت شما عزیزان بدم. ببینید عزیزان، این مورد در واقع بیشتر تحت تأثیر ممکنه تبلیغات و تحت تأثیر رسانه ها و به هر حال کسانی که فیلم های پورن و اینها رو نگاه میکنن تحت تأثیر اونها قرار بگیرن، در صورتی که این باعث نارضایتی جنسی میشه و توصیه میکنم که اون سایز طبیعی که برای هر فردی متفاوت هست و بر اساس اون فیزیولوژی تنش و در واقع ژنتیکی که داره به هر حال متفاوت هست. ولی اینکه میشود تغییر سایز داد، بله میشه تا یه حدودی، ولی اون که یک سری دستگاه‌هایی میفروشن داروهای خاصی و اینها رو خیلی فریب نخورید و در واقع توصیه میکنم که قبلش حتما یک بررسی بکنید کسانی که استفاده کردن آیا رضایت دارن یا نه. بعضیا توصیه میکنم به جراحی هایی که برای افزایش سایز آلت هست عزیزان جراحی های خوبی نیست و عوارض زیادی داره. یه سرچی بفرمایید، عوارضشو قطعا پشیمون خواهید شد. من اصلا توصیه نمیکنم و مگر کسانی که بیمار باشن و در واقع اونها یک سری بیماری های بسیار معدودی هستن و نادر که اونها جریانشون فرق میکنه و یک سری در واقع ساکشن هایی هستش که میرن استفاده میکنن. اون هم من بررسی کردم، بازم خیلی رضایتمندی درش نیست و تنها چیزی که طبق تجربه‌ای که عزیزان داشتن استفاده کرده بودن، یکی از اون چیزایی که در طب سنتی استفاده میشه ازش روغن خراتین هست. روغن خراتین که در واقع از کرم خاکی میگیرن یا از زالو استفاده میکنن و روغنش رو در واقع عصاره میگیرن و روغن گیری میکنن. این رو افزایش سایز تاثیرگذار هست و کسانی که در واقع میخوان افزایش سایز داشته باشن با این روش میتونه، ولی بنده توصیه میکنم که بیشتر روی کیفیت روابط جنسی بهتره که مانور بدید تا اینکه مثلا خیلی توهمی یا مثلا بر اساس تبلیغات تحت تاثیر اونها قرار بگیرید. این روغن خراتین رو بایستی هر شب چرب بکنن، با مدت 40 شب چرب میکنن، ماساژ میدن و قبلش باید در واقع تمیز باشه، موضع شسته بشه که جذب بهتری اتفاق بیفته و اگر با یک دستمال کنفی
در واقع یه مقداری با آب گرم ماساژ بدن آلت رو هم این موضوع هم کمک میکنه به در واقع خونرسانی بهتر و افزایش سایز در آقایون. و موضوعی که هست عزیزان، الان برای نسل آتی داره اتفاقاتی میفته که سایز آلت‌ها داره کوچک میشه و اون چیزی که آمارها داره میگه یک معضلی داره میشه که در واقع این به عنوان یک خطر برای نسل آینده ما وجود داره. یک سری علت‌های براش گفتن که اینها تأثیر میذاره روی سایز آلت و قطعاً به خاطر استفاده از مواد غذایی ناسالم هست و بحث خطراتی که این مواد ناسالم روی بدن دارن قطعاً به نظر بنده تاثیرگذار هست و بهتره که هم کودکان هم خانواده ها در جریان آموزش های مواد غذایی سالم و خطرات ناشی از آلودگی های شیمیایی و موادی که در صنایع غذایی استفاده میشه باشن تا از این پیشگیری بکنن، از این خطری که برای این موضوع وجود داره. مورد بعد از آن برای افزایش لذت جنسی تایم رابطه است. تایم رابطه و موضوع زودانزالی بسیار موضوع پیچیده‌ای شده. الان نارضایتی جنسی بسیار زیاد شده. اون چه که به ما مراجعه میکنن آمارها میگه درصد خیلی زیادی از مردم نارضایتی جنسی دارن و زودانزالی، اون هم به دلیل به هم خوردن تعادل بدن هست و یه موضوع بسیار کارشناسی فنی هست و درمانش اینجوری نیست که افراد برن مثلا یک دارویی رو بخورن بلافاصله نتیجه بگیرن. خیر، یکی از اون در واقع موضوعات بسیار سخت درمان هست این موضوع زود انزالی. اینو در جریان باشید و خیلی منطقی سعی بکنید این موضوع رو برطرف بکنید. روش‌هایی که من خدمت شما توصیه میکنم روش‌های مجرب و در واقع علمی هست و بیشتر از منابع طب سنتی استفاده کردم و خدمت شما برای رفع زود انزالی میگم. این رو چند تا نکته و درمان برای رفع زود انزالی رو خدمت شما در اینجا عرض میکنم. مورد اول برای رفع زود انزالی از آن کاهش استرس ها هست و آرامش اعصاب. مورد دوم برای رفع زود انزالی مصرف پودر دارچین بعد از هر وعده غذا، یک قاشق مرباخوری سر صاف نه خیلی زیاد میتونن استفاده بکنن. مورد بعد برای رفع زود انزالی استفاده از روغن‌های موضعی خصوصا روغن سیاه‌دانه یا روغن خراتین هست، ناحیه آلت تناسلی و ناحیه زیر بیضه ها تا مقعد. این رو هم 40 شب روغن مالی بکنن، تأثیر بسیار خوبی داره برای رفع زود انزالی. مورد بعد از آن که واقعا تأثیر شگفت انگیزی داره، هم افزایش تمایلات جنسی رو باعث میشه هم افزایش تایم رابطه رو باعث میشه، استفاده از نوره های طبیعی هست. نوره واجبی، همون چیزی که امروزه بهش میگن موبر، ولی ما توصیه‌مون اون نوره های سنتی هست که از آهک و زرنیخ در واقع تولید میشه. به همون سبک سنتی فوق‌العاده عالی هست، فوق‌العاده تمایلات جنسی رو هم در خانم ها افزایش میده هم در آقایون. اگر هفته‌ای یک بار تا 2 بار حتی استفاده بکنن، نه فقط برای موبری عزیزان، این ماده یه ماده هستش که این تایم رابطه هم افزایش میده، تمایلات رو هم افزایش میده. اگر هفته 2 بار نوره بذارن، بعد از نوره مقداری حنا رو خمیر کنن روی موضع بذارن، بعد از یه مدت کوتاهی میبینن که تایم رابطهشون افزایش پیدا میکنه و بسیار در واقع لذت جنسی بیشتری خواهند برد. این نوره سنتی رو عزیزان از مراکز معتبر میتونید تهیه بکنید و در سایت دکتر گرین لایف هم که بزرگترین سایت محصولات ارگانیک هست برای ارسال به کشورهای مختلف، از مبدأ عمان میتونید تهیه بفرمایید. سوال بعدی که عزیزان داشتن این بود که تعداد دفعات نزدیکی ما چقدر باشه که ما آسیبی به بدنمون نرسه و اینو خیلی پرسیده بودن. ببینید عزیزان، تعداد همبستری و تعداد نزدیکی در افراد مختلف متفاوت هست. در افرادی که رطوبت تن دارن، افرادی که دموی مزاج هستن، قطعاً نسبت به افرادی که خشک مزاج هستن خیلی بیشتر هست و
کسی که مزاج گرمی داره و تر و رطوبت داره، اگر هر روز یا روز در میون هم انزال داشته باشه، یعنی در واقع هم بستری داشته باشه، اتفاقا برای سلامتیش هیچ آسیبی نداره، خیلی هم باعث آرامشش میشه و نگران هیچ موضوع هم نباشه. اتفاقا افرادی که گرم مزاج هستن، اینها زمانی که خودشون رو نگه دارن و زمانی که همبستری نداشته باشن، در معرض عفونت‌های پروستات و بزرگ شدن پروستات قرار میگیرن. اینو در جهان باشید، یکی از بهترین روش‌های کنترل افزایش سایز پروستات، یعنی پیشگیری از افزایش سایز پروستات، همبستری هست، خصوصا همبستری‌های خوب و رضایت بخش. در افراد سرد مزاج عزیزان، اینها میتونن روابط جنسیشون رو کمتر داشته باشن، هفته یک بار مشکلی نداره و میتونن به صورت نرمال داشته باشن رابطه جنسی رو. و اگر افراد تمایلشون بیشتر بود، نباید سرکوب کنن خودشون رو. تمام برمیگرده به تغذیه افراد، مزاج افراد و اون پاسخ به ندای درونی افراد خودش گویا هست. بنابراین برای خودتون محدودیت نذارید، سقف نذارید و اون تمایلاتی که ایجاد شد خودش گویا هست. حالا بعضی‌ها بیشتر، بعضی‌ها کمتر، بسته به مزاج فرد و نوع تغذیه افراد متفاوت هست. میتونه از روز در میون باشه تا هر هفته یک بار، ولی افرادی که مثلا میبرن 2 هفته یک بار یا ماهی یک بار، اینها در معرض بزرگ شدن پروستات قرار میدن خودشون رو. برای افزایش حجم منی و افزایش اسپرم پرسیدن. خب وقتی که حجم منی بیشتر باشه، اسپرم ها بیشتر باشه، قطعاً موقع انزال لذت بیشتری هم آقایون میتونن داشته باشن. این رو هم میشه در واقع افزایش داد، بله شدنی هست، با استفاده از یک سری مواد غذایی که در رژیم غذایی هفتگیشون داشته باشن. مثل چی؟ مثل سفیده تخم مرغ. سفیده تخم مرغ کمک میکنه به این موضوع و در واقع به افزایش ساخت اسپرم و چند تا ماده‌ای که خدمت شما عرض میکنم. یکی انجیر هست، شبیه 7 عدد انجیر میل بکنن. کسانی که دیابت ندارن، کسانی که دیابت دارن تعداد کمتری استفاده بکنن. بعد از صبحانه 7 عدد زیتون استفاده بکنن و خرما، چند تا دونه خرما استفاده بکنن. خصوصا کسانی که میخوان در واقع میل جنسیشون هم افزایش پیدا بکنه، صبحها تخم مرغ استفاده بکنن، خصوصا تخم مرغ نطفه دار، تخم مرغی که در واقع نطفه داخلش باشه، اثرش بسیار بیشتره و میتونه هم حجم اون منی رو افزایش بده و هم تعداد اسپرم ها رو افزایش بده. این هم مجرب هست، منابع علمی و مقالات علمی زیادی رو هم در واقع برای اثبات این قضیه وجود داره. عزیزان، برای بهبود اسپرم و افزایش حجم منی و اسپرم، یکی از بهترین ها انگور پلاسیده هست. انگور مونده، کشمش، مویز، اینها بسیار تأثیر خوبی داره برای افزایش اسپرم و افزایش حجم منی. برای آزو اسپرم یا برای افرادی که اسپرم خیلی کمی دارن، نازا هستن، نابارور هستن، عزیزان یه نسخه خدمت شما میدم یادگاری. خیلی ها بودن با این نسخه بهبود پیدا کردن. این نسخه از یکی از اساتید طب سنتی است، من احترام میذارم به ایشون و این رو به نام خودم ثبت نمی کنم، من از کسی یاد گرفتم، اینجا هم خدمت شما عرض میکنم. 40 عدد سفیده تخم مرغ نطفه دار رو تهیه بکنن برای کسی که اسپرمش حتی در حد 0 هست. اینو هم میتونه استفاده بکنه و برای نازایی ها بسیار اثر خوبی داره. 40 عدد سفیده تخم مرغ در واقع نطفه دار که بهتر محلی باشه تخم مرغاش، ولی سفیده تخم مرغ، زردش خیر. این رو مقداری آرد نخود بهش اضافه میکنه با به همراه روغن زیتون. این رو در واقع حالت یک کوکویی درست میکنه و میذاره میپزه. وقتی که پخت این رو چند قسمت تقسیم میکنه و هر روز یک قسمتشو استفاده میکنه به مدت 2 هفته. این رو اگر انجام دادن باز 1 هفته بینش استراحت بدن، دوباره 2 هفته دیگه اجرا بکنن. افرادی که اختلالات در اسپرم داشتن، چه تعداد چه کیفیت، با این نسخه برطرف شده، به شرط همراه بودن با آرامش ذهنی و
فکری. در پایان چند تا ماده رو خدمت شما عرض میکنم که اینها برای بهبود گردش خون و بهبود افزایش سطح تستوسترون، هورمون جنسی مردان، اثر خوبی داره و باعث افزایش توان و تمایلات و حتی تایم رابطه میشه. این رو خدمت شما عرض میکنم. یکیش میخک هست که میتونید این میخک رو در غذا استفاده بکنید، به عنوان نوشیدنی استفاده بکنید. میخک، ویدیوی در مورد میخک گذاشتیم، حدود 500,000 ویو خورده، ببینید، بسیار ویدیوی جالبیه. میخک رو باش دوست بشید. یکی میخک هست. دوم هویج هست عزیزان. هویج، آب هویج هم این موضوع رو بسیار تقویت میکنه. هم هویج، هم آب هویج و هم تخم هویج یا تخم زردک و اون بذرش هم بسیار اثر خوبی داره. میتونید در واقع پودر بکنید و به همراه عسل میل بکنید. اثر بسیار خوبی روی قوای جنسی داره. مورد بعد عزیزان بادام هست که باعث یک دانه جویده بشه، جذب بزاقی اتفاق بیفته. بسیار هم روی آرامش اعصاب تاثیرگذار هست، هم روی افزایش توان جنسی. مورد بعد انجیر هست، زیتون، خرما، زعفران. زعفران هم یکی از بهترین ها هست در بهبود گردش خون و افزایش لذت جنسی و توان جنسی و کیفیت رابطه جنسی. زعفران رو هم میتونید به روش‌های مختلف استفاده کنید، نوشیدنی یا اینکه همراه غذا. متشکرم از همراهی شما عزیزان. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. شاد و پیروز و سربلند باشید. خدا نگهدار.